ای از آسمون ستاره میچینه، مش مش سرش گرم، خورشید رو نمیبینه. دوست برد تاریک شدم جا با یه بغض پر، گفت یه چیزایی این تو هست که نمیبینه دکتر. مثل برفی که نمیشینه ذوب شد، یادش اومد پاهاش جلوی شیرینش سوس شد. فرهادی که کوه کند یه دیگه گم شد، پر شد بینامیت بود نترکی بغض شد. نشست تو گلوم درگیر شمپت، کس کرد تو سرمای سنگین بهمن. انگار آخرین زخمی جنگم، سرباز تو سکوت غمگین سنگر. گاهی از سیاهی لبریز قلبم، شاید بگی درست میشه از دید من، نه قفل و ساعتهای رنگین قبلم، یه تأثیر سر و یه تأثیر فندک. آتیش میکشم اینم صدای رکو که صاف از من کشید به خنده های تو. در تو رگای پاره شده و شک، این همه رو کشید و دید تازه شده تو پکه های سکوت تو شبهای من، دلیل روشن بودن شمعای شهر. خندم توی اشکای من، فقط ببخش اگه گاهی میخوام تنها بشم. منی که آرزوهام افتاده از سرم، دارم فوش میخورم از وجدان مسخرم. تیکه پاره تر از این گلای پرپرم، تو کدوم از این گلای روز لاله نسترن. صدا ترکستر نوت‌های هنجره است، چشمات زیباترین استان منطقه است.